تیتر اول امشب: برای اولین بار از زمان روی کار آمدن بایدن پرواز دوباره بمب‌افکن‌های بی-52 در نزدیکی ایران. همزمان رئیس ستاد ارتش اسرائیل در واکنش به احتمال بازگشت آمریکا به توافق هسته‌ای گفته دستور آماده سازی طرح حمله احتمالی به ایران را صادر کرده. آنتونی بلینکن، سکان‌دار جدید دستگاه سیاست خارجی آمریکا، دیپلمات شناخته شده آمریکایی در مذاکرات برجام، با تایید سنا وزیر خارجه شد. و خودزنی به قصد دریافت دیه: پزشکی قانونی ایران میگوید در 9 ماه بیش از 10,000 مورد صدمه و جراحت سوری را به مراجع قضایی اطلاع داده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. فقط یک هفته بعد از روی کار آمدن جو بایدن، 2 بمب‌افکن بی-52 آمریکا دوباره بر فراز خلیج فارس به پرواز درآمدند. همزمان با افزایش تنش‌ها، آویو کوخاوی، رئیس ستاد ارتش اسرائیل، هم دستور آماده‌سازی طرح حمله احتمالی به ایران رو در سال جاری صادر کرده. کوخاوی گفته که با توجه به اینکه جمهوری اسلامی سانتریفیوژهای پیشرفته‌ای در اختیار داره و ذخیره اورانیوم رو افزایش داده، فقط چند ماه یا حتی شاید چند هفته تا دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای فاصله وجود داره. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ سمیرا قرایی، همکارم در واشنگتن دی سی. سمیرا، پرواز بمب‌افکن‌های بی-52 در نزدیکی آسمان ایران چیز خیلی جدیدی نیست. 5-6 بار طی هفته‌های گذشته انجام دادن، اما اولین بار هست که در دولت بایدن چنین اتفاقی صورت می‌گیره. دقیقاً اهمیت این پرواز این هست که نخستین موردی است که پس از رفتن آقای بایدن به کاخ سفید داره رخ میده. از پاییز امسال این 6مین مورد هست در ابتدای ماه ژانویه، اما 2 مورد داشتیم با اتفاقاتی که در منطقه سبز بغداد افتاد. آقای ترامپ 2 بمب‌افکن رو موقع اعزام کرده بود، اما این بمب‌افکن تازه اونطور که در بیانیه سنتکام آمده لوئیزیانا رو ترک کرده در خاک آمریکا روز سه‌شنبه و به سمت اردن و عربستان سعودی اومده. پرواز خودش رو در سواحل شرقی عربستان ادامه داده تا نزدیکی بحرین و امارات رفته. اونطور که باز در این بیانیه مطرح شده، علت این اقدام از سوی آمریکا چه بوده؟ این که به متحدان خودش اطمینان خاطر بده از حضور محکم آمریکا در منطقه. دیگری این که با اون کسانی که قصد تجاوز یا هر گونه خشونت ورزی در منطقه رو دارن، به اونها روی بخواد نشون بده، اون حالت تدافعی همیشگی آمریکا در منطقه رو حفظ بکنه و همچنین اینکه بخواد اقامه کنه اون صلح طلبی آمریکا رو در منطقه و اینکه نشون بده که آمریکا از نظر هوایی تا چه میزان توانایی داره. رئیس ستاد ارتش اسرائیل رو هم پخش بکنم. ما در حال آماده سازی طرح‌های عملیاتی علیه ایران هستیم و در سال جاری اونها رو گسترش خواهیم داد. بازگشت به توافق هسته‌ای سال 2015 با ایران حتی با برخی اصلاحات نه از نظر عملیاتی و نه از نظر استراتژیک قابل قبول نیست. بابک اسحاقی، خبرنگار دیگر ما هم از اسرائیل به ما اضافه شده. بابک، که کم سابقه هست در این حد تهدید جدی از سوی ارتش اسرائیل علیه ایران؟ بدون شک در آغاز کار دولت تازه در کاخ سفید، به قول معروف شاخ و شانه کشیدن‌های ایران و اسرائیل به اوج تازه‌ای رسیده و پس از این هشدارهای بسیار جدی که شاید پیامی برای جو بایدن هم در آن بود که اسرائیل هنوز گزینه نظامی را به طور جدی جلوی دید داره، جمهوری اسلامی هم به اظهارات آقای آویو کوخاوی پاسخ داد و گفت که اسرائیل قدرت حمله به ایران را نداره. محمود واعظی، رئیس دفتر ریاست جمهوری ایران، گفت که ایران در دفاع از خود در صورت حمله اسرائیل دریغ نخواهد کرد و گفت که دولت بایدن مستقل هست و اسرائیل باید دیگه درک کنه که دوران ترامپ پایان یافته و تصمیمات واشنگتن دیگر در اسرائیل اتخاذ نمیشه. وی افزود که اسرائیل برنامه در زمینه حمله به اسرائیل نداره و گفت که این تنها یک جنگ روانی هستش. در هر صورت به نظر میرسه که
اسرائیل سعی میکنه که خط قرمز خودش را هرچه پررنگتر برای دولت تازه جو بایدن بکنه و گزینه نظامی را به طور جدی نگاهداری بکنه که اگر لازم بود اون را در رابطه با بازگشت ایالات متحده به برجام در دست داشته باشه. ممنونم از تو. بابک اسحاقی در تل آویو و سمیرا قرایی در واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای ندیمی، این تهدیدی که اسرائیل متوجه ایران کرده، میخوام اینو ازتون بپرسم که چقدر اصلا قابل تصور هست که بدون هماهنگی با ایالات متحده آمریکا بخواد اسرائیل دست به اقدامی بزنه؟ خب البته اسرائیل همیشه ترجیح میده که در صورت تصمیم گرفتن به حمله نظامی به ایران این کار رو با هماهنگی و با کمک ایالات متحده و ارتش بسیار مجهز ایالات متحده انجام بده، ولی خب در مواردی هم این نکته رو در نظر داشته که شاید لازم بشه که در صورت لزوم این کار تنها انجام بده. اسرائیل الان حدود 350 هواپیمای جنگنده داره، هواپیمای F-35 F-15I F-16I که میتونن به طور مستقیم به اهدافی در داخل ایران مورد حمله قرار بدن و در پایگاهی در منطقه بشینن. شرایط الان به این شکل عوض شده که با روابطی که اسرائیل با کشورهای جنوب خلیج فارس پیدا کرده میتونن این هواپیماها در صورت نیاز پس از اینکه اهداف در داخل ایران مورد حمله قرار دادن در این کشورها فرود بیان. این هواپیماها برای حمله به ایران نیاز به امکانات پشتیبانی دارن، هواپیمای خبرگیری اطلاعاتی و همینطور هلیکوپترهای جستجو و نجات در صورتی که هر کدوم از اینا در داخل ایران سقوط بکنن. بنابراین این امکانات رو هم میشه اینطور بپنداشت که اسرائیل در کشورهای جنوبی خلیج فارس مستقر بکنه، در صورت نیاز از اونها استفاده بکنه. تا این حد فکر می‌کنم تغییرات اخیر این شرایط رو برای اسرائیل تا یک حدی آسان‌تر می‌کنه، ولی در نهایت کار اسرائیل کار دشواری خواهد بود اگر بخواد این کار رو تنها انجام بده. پدافند هوایی ایران قوی هستش و برخی از اهداف ایران که در عمق کوهستان‌ها قرار دارن مثل تأسیسات فوردو به نظر میرسه که از امکانات موجود اسرائیل فراتر باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی تحلیلگر مسائل امنیتی و دفاعی از واشنگتن دی سی با ما. خبری مرتبط با کابینه جو بایدن، بهش میگن همه فن حریف. این لقبیه که بعضی‌ها به وزیر خارجه جدید آمریکا میدن که سه‌شنبه سنا بهش رأی اعتماد داد. آنتونی بلینکن حدود 30 سال دیپلمات بوده، فرانسوی حرف میزنه و توی یک خانواده چند فرهنگی بزرگ شده. از این کشور به اون کشور رفته و معروفه که گیتار هم خوب میزنه. بلینکن 58 سالشه و یکی از جوانترین وزرای خارجه آمریکا در سالهای اخیر محسوب میشه. نیویورکیه و در یک خانواده یهودی به دنیا آمده. پدرش سفیر آمریکا در مجارستان بود، عموش هم سفیر آمریکا در بلژیک. وقتی پدر و مادرش از هم جدا شدن، در 9 سالگی با مادر و پدر خونده‌اش به پاریس رفت. بعد از مدرسه در سال 1358 بلینکن به آمریکا برمیگرده و به دانشگاه هاروارد میره و یک مدت هم با مجله نیو ریپابلیک همکاری میکنه. در سال 1366 هم دکترای علوم قضاییش رو از دانشگاه کلمبیا میگیره. در سال 1372 وقتی بیل کلینتون رئیس جمهوری آمریکا بود، به عضویت شورای امنیت ملی در میاد و دستیار مخصوص رئیس جمهوری میشه. سال 1381 هم در دوره جورج بوش از حمله آمریکا و نیروهای متحدش به عراق که به سرنگونی صدام حسین منجر شد پشتیبانی کرد. بعد از یک دوره کار در کمیته روابط خارجی سنا، دستیار جو بایدن شد که رئیس این کمیته بود و در دولت اوباما هم مشاور امنیت ملی معاون رئیس جمهوری شد. یکی از برنامه‌هایی که زیر نظر اون انجام شد توافق هسته‌ای با ایران یا همون برجام بود. در سال 1393 بلینکن در دولت اوباما معاون وزیر امور خارجه شد. در همین دوره دستگاه سیاست خارجی آمریکا در خاورمیانه به شدت فعال شده بود. بعد از دولت اوباما بلینکن گروه مشاوران وست اگزک رو پایه‌گذاری کرد که در زمینه مسائل راهبردی به شرکت‌های بزرگ مشاوره میده و اینجوری کاروبارش حسابی سکه شد. دیروز هم که سنا با 78 رأی مثبت در برابر 22 رأی صلاحیتش رو برای تصدی وزارت امور خارجه تایید کرد. یکی از موضوعاتی که حالا باز مطرح شده توافق هسته‌ای با ایرانه. اگه ایران به تعهدات خودش برگرده ما هم همین کار را میکنیم، اما این بار با همراهی متحدانمون در پی یک توافق طولانی‌تر و قوی‌تر خواهیم بود. به علاوه موضوع موشک‌های دوربرد ایران و همچنین بی‌ثبات کردن منطقه مواردیه که باید مورد توجه جدی ما باشه.
آنتونی بلینکن حالا 71مین وزیر خارجه آمریکاست و درست وقتی سکان کشتی سیاست خارجی رو به دست گرفته که آمریکا در شرایطی بسیار متفاوت‌تر از دولت‌های قبلیه. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن به ما پیوسته. آقای آرامش، در شرایط بسیار پیچیده‌ای آقای بلینکن سکان وزارت خارجه آمریکا رو در دست میگیره. طبیعتاً برای بخش قابل توجهی از بینندگان ما موضع آمریکا و وزارت خارجه این کشور در قبال ایران و برنامه هسته‌ایش و توافق برجامه که جالبه. خب آقای بلینکن بعد از سالهای سال، یعنی اینو از دولت حتی آقای بوش به این ور حساب بکنیم، اولین کسی هستش که یک دیپلمات حرفه‌ای هست که به این مسند منصوب شده. یعنی بعد از خانم مدلن آلبرایت که ایشون هم یک دیپلمات حرفه‌ای بود، وزرای بعدی خارجه آقای کولین پاول، بعد خانم رایس، بعد خانم کلینتون، بعد آقای کری، بعدش هم آقای رکس تیلرسون و بعد پامپو، اینا هیچ کدوم دیپلمات حرفه‌ای به عنوانی که کادری وزارت خارجه بوشن نبودن. آقای بلینکن اولین کسی است که از زمان خانم آلبرایت به این مسند منصوب شده. دومی که اگر نگاه بکنید سابقه ایشون رو می‌بینید که هم موقعی هم که زمانی که ایشون معاونت جان کری رو داشت، یک حالت توازن قوایی رو در سیاست خارجی آمریکا ایجاد کرده بود. آقای کری دیدگاه‌های خب بسیار نزدیکی دارد با بخش خاصی از حزب دموکرات. آقای بلینکن به عنوان معاون اول، یعنی نفر دوم وزارت خارجه، یک وزنه مضاعفی بود در وزارت خارجه که بعضی از به قول معروف دیدگاه‌های آقای کری و تیم خاص دیگر رو اونجا بالانس بکنه. در مجموع ولی بخوایم نگاه بکنیم، این 71مین وزیر خارجه ایالات متحده از هر دو حزب، هم در هر دو حزب خوشنام هست، هم در از هر دو حزب حمایت داره. به خاطر همین فقط یک معدودی کمتر از 1/4 از سناتورها به او رأی منفی دادن. و یکی از ویژگی‌های مشخص نه فقط آقای بلینکن بلکه سیاست خارجی دولت آقای بایدن تأکید و تعهد بیشتر به ائتلافات و متحدین ایالات متحده هست. ائتلافاتی مثل ناتو، ائتلافاتی که در کره جنوبی و ژاپن در آسیا و خاورمیانه ایالات متحده داره و تعهدات بین‌المللیش هم از سازمان جهانی بهداشت گرفته تا صندوق به قول معروف بین‌المللی پول و بانک جهانی. شاید هم به قول معروف خاصیت نباشه ذکر کردن این که امروز که روز جهانی یادبود فاجعه هولوکاست هست، یک وزیر خارجه یهودی تبار ما می‌بینیم در ایالات متحده بعد از خانم آلبرایت و اینکه پدرخوانده ایشون، پدر بیولوژیکیشون که آقای بلینکن بودن، ولی اون کسی که از 9 سالگی ایشون رو بزرگ کرد آقای سامیول پایزر، یکی از نجات یافتگان هولوکاست بود. این نقش بزرگی در زندگی آقای بلینکن داشته. چرا؟ چون این پدر به قول معروف غیر بیولوژیکی ایشون در یک تانک آمریکایی در لهستان خودش رو مخفی کرد، نجات پیدا کرد و این همیشه نقش مثبت ایالات متحده در هم جنبش‌های آزادی بخش، هم جنبش‌های ضد فاشیستی و ضد مردمی رو در دنیا برای آقای بلینکن خیلی پررنگ‌تر کرده. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی، ممنونم از شما. تصاویر زنده دارم می‌بینم از لوزان سوئیس. کنفرانس خبری کمیته ملی المپیک هست. آقای توماس باخ رئیس کمیته بین‌المللی المپیک در حال صحبت هست. لحظاتی پیش آقای باخ گفت که تصور این که نمیتوان المپیک رو در تابستان برگزار کرد تصور غلطی است. او گفت تمام تلاش کمیته بین‌المللی المپیک بر این هست که المپیک طبق برنامه برگزار بشه و علیرغم شیوع ویروس کرونا قصد دارند که مراسم المپیک رو در تابستان در ماه ژوئیه برگزار بکنند. تصاویر زنده رو می‌بینید از لوزان سوئیس، جایی که رئیس کمیته بین‌المللی المپیک در حال صحبت هست در جمع خبرنگاران. آمریکا از توقیف نفتکشی که گفته شده نفت ایران رو به صورت غیرقانونی حمل می‌کرد حمایت کرده. یک سخنگوی سفارت آمریکا در جاکارتا به رویترز گفته از تلاش اندونزی برای مقابله با قاچاق دریایی استقبال می‌کنیم. گارد ساحلی اندونزی یک شنبه 2 نفتکش با پرچم‌های ایران و پاناما رو توقیف کرد. بهزاد احمدی نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا با ماست. آقای احمدی نیا، حالا این بار در نزدیکی آبهای اندونزی بود و این کشتی‌ها رو توقیف کردن. اگر ایران سعی بکنه کمتر و کمتر کشتی‌هاشو به آبهای ساحلی کشورها نزدیک بکنه و مثلا همین انتقال نفت از کشتی به کشتی رو در آبهای آزاد بخواد بیشتر انجام بده، چقدر دست نهادهای اجرایی در کشورهای مختلف از جمله ایالات متحده و اندونزی بسته‌تر خواهد شد؟
ببینید این کار یه مقداری براشون غیر ممکن هستش، به دلیل اینکه وقتی در آبهای آزاد باشه اون وقت اون آبهای آزاد تحت فرمان روایی هیچ کشوری نیستش. اون وقت هر نیروی نظامی یا هر نیروی گشتی که تو اون منطقه باشه میتونه بره سراغ این کشتی ها، میتونه بازرسیشون بکنه، میتونه مدارکشون رو بررسی بکنه و بعد براشون دردسرساز بشه. یک مسئله از مسئله بعدی اینه که بسیار خطرناکه این کاریه که خیلی دقیق باید باشه. خب شوخی نیستش، دو تا نفتکش غول‌پیکر 400 متر طولشون، 60 متر عرضشون، یعنی نزدیک به 3 برابر یک زمین فوتبال ابعاد این نفتکش ها هست. بخوان کنار همدیگه بچسبن به هم جوری به فاصله نزدیک که بتونن نفت رو جابجا بکنن، امکان حادثه داره. اینا باید نزدیک جایی باشن که در صورتی که حادثه‌ای بروز کردش بتونن کمک بخوان و این کار انجامش توی آبهای آزاد براشون خیلی پیچیده تر هستش. کما اینکه خب بالا در رابطه با این نفتکشی که از ایران نفت رو حمل می‌کرده و متعلق به یک شرکت یونانی هستش هم چنین مسئله پیش اومده، یعنی نفت رو تحویل این نفتکش دادن با مدارک جعلی که نفت متعلق به عراق هست و بلافاصله خب مسئولان نفتکش شک کردن به این مسئله، اطلاع دادن به مقامات آمریکایی و مقامات آمریکایی اومدن مدارک رو چک کردن، ردیابی کردن نفت رو، متوجه شدن نفت مال ایرانه. بعد جالبیش اینجاست که بلافاصله اون نفتکش به روش خود ایران، یعنی ردیابش رو خاموش کرده، از صفحه رادار محو شده، از ردیاب ها خارج شده و به سمت آمریکا حرکت کرده. یعنی تمام این پروسه‌ای که داره طی میشه یک تیغ دو لبه است. اگر بره در آبهای آزاد میتونه علیه خود ایران استفاده بشه، اگر بیاد تو آبهای کشوری یک کشوری مثل اندونزی، اون وقت ممکنه قوانین اون کشور رو زیر پا بذاره و باعث بشه که یه همچین دردسری برای ایران درست. ممنونم از شما. بهزاد احمدی‌نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا در قبرس با ما. آیا علت قطع برق این روزهای ایران بیت کوینه؟ آلودگی هوا چه ارتباطی با اون داره؟ مزرعه استخراج بیت کوین به چه معناست و چه جوری از توی کامپیوتر سکه بیرون میاد؟ امشب بیت کوین رو زیر ذره بین میبریم. سال 2010 حدود 10 سال پیش برنامه‌نویسی به نام لز لوهانیاک 10,000 بیت کوین داد و 2 تا پیتزای پاپا جونز خرید. امروز توی لندن با همون 10,000 تا بیت کوین میتونست نزدیک به 13,500,000 تا پیتزا بخره. این نمودار تغییرات بیت کوین از سال 2010 تا امروزه. از 0 تا 39 سنت رسید و بعد $22 و بعد $50 از 10,000 و $20 هم طی این سالها گذشت و حالا قیمت هر بیت کوین امروز نزدیک $32,000 آمریکاست. هنوز معلوم نیست خالق واقعی بیت کوین کیه، اما خود بیت کوین یه ارز دیجیتاله که بدون واسطه بین 2 نفر رد و بدل میشه. حالا این دقیقاً یعنی چی؟ در ارزهای سنتی حتی اگر دیجیتال باشن، این بانکه که میدونه هر کی چقدر پول داره و کی به کی پول میده و دریافت و پرداخت از کجا به کجا انجام شده. توی ارزهای رمزدار مثل بیت کوین، این شبکه‌ای از آدم‌ها، در واقع کامپیوترهاشونه که سابقه حساب‌ها رو چک و ثبت میکنه. بانک دیگه مرکز ماجرا نیست و هضم میشه. مقدار تراکنش مشخصه، اما هویت و مکان آدم‌ها توی این شبکه پیچ در پیچ گم میشه. عددهایی میشن که قابل ردیابی نیستن. این رو بهش میگن یه شبکه غیر متمرکز یا همون بلاک چین. این قضیه ماینینگ یا استخراج بیت کوین هم همینجا مطرح میشه. حالا ماینینگ که میدونم این روزها اسمش رو زیاد شنیدید چیه؟ اگر حوصله دونستن تابع، هش، رمز شخصی و رمز عمومی و امضای الکترونیک و اینجور چیزا رو ندارید، به زبان ساده ماینینگ اینه. فکر کنید که من و شما و چند نفر دیگه بخوایم بدون اینکه کسی بفهمه پولی رو جابجا کنیم. نکته مهم اینه همین جابجایی یا تراکنش ارز بیت کوینه. حالا اگر ما بخوایم در یک شبکه گسترده‌تر مطمئن باشیم کسی تقلب نکنه و بانکی هم نباشه که این رو کنترل کنه، به الگوریتمی نیاز داریم که این تراکنش‌ها رو چک کنه و همه کسانی که در شبکه هستن هم تاییدش کنن. این الگوریتمیه که در کامپیوترهای ماینینگ حل میشه. کسی یا بهتر بگم کامپیوترهایی که این مسئله رو حل میکنن بهشون میگن ماینر و برای حل هر الگوریتم که در واقع پیدا کردن یه عدده به ماینر جایزه میدن. اون جایزه همون بیت کوینه. کاری که ماینر میکنه اینه که تراکنش‌ها رو رصد میکنه، تعدادی از اونها رو توی یک دفتر حساب جمع میکنه و اون شماره مشخص رو برای دفتر حساب یا اصطلاحاً بلاک پیدا میکنه و به همه هم اعلام میکنه. ماینر بعدی میره دنبال عدد بعدی.
قبلا تعداد ماینرها کم بود و شما میتونستید با پردازشگر ساده کامپیوتر خونتون بیت کوین استخراج کنید. هرچه تعداد ماینرها بیشتر شد، کار هم سخت‌تر شد و ماینرها محتاج به پردازشگرهای قوی‌تری شدن، از CPU به GPU و بالاخره به این رسیدن ASIC که مشخصاً برای این کار در سال 2013 طراحی شده. همین الان توی ایران هم میشه خریدش. حالا هرچی پردازشگر قوی‌تر، احتمال پیدا کردن اون عدد هم بیشتر. به همین دلیل مزرعه استخراج بیت کوین درست میشه، یا بهتره بگیم مزرعه ایسیک ها، شبیه همین ویدئویی که الان میبینید. این مزرعه بیت کوین رفسنجان بود که چینی ها ادارش میکنن. پردازشگر با برق کار میکنه و به این خاطر که این کار در واقع این پردازش برای پیدا کردن عددکار سنگینی داغ میکنن و بنابراین دستگاه های خنک کننده هم نیاز دارن. هرچه پردازشگر قوی‌تر و تعداد بیشتر، مصرف برق هم طبیعتاً بالاتر. دانشگاه کمبریج تحقیق منتشر کرده که میگه صنعت بیت کوین پارسال اندازه مصرف کل کشور سوئیس برق مصرف کرده. این نقشه هم توان ماهانه میزان هش برای استخراج بیت کوینه، یعنی قدرت پردازشگرهایی که به شبکه بیت کوین وصلن. ایران توی 6 تای اوله، چین با فاصله زیاد اوله، ایالات متحده آمریکا دوم و ایران همونطور که گفتم ششم. اگر بدونیم توان استخراج بیت کوین این 6 کشور برابر با بقیه کشورهای جهان روی همه، اون وقت به میزان حضور این کشورها در صنعت بیت کوین بیشتر پی میبریم. اما استخراج بیت کوین چند درصد از برق ایران رو مصرف میکنه؟ بذارید از مصرف کل شروع کنیم. میانگین کل مصرف بیت کوین در 2 روز گذشته در جهان چیزی حدود 12 گیگاوات یا 12,000 مگاوات بوده. ظرفیت تولید واقعی برق در ایران روزانه چیزی در حدود 55 تا 60,000 مگاواته. با یه سری ضرب و تقسیم میشه گفت که اگر همه دستگاه‌های بیت کوین هم توی ایران باشن، فقط 20% برق ایران رو مصرف میکنن. و با اینکه آمار دقیقی از تعداد و میزان مصرف برق دستگاه‌های بیت کوین در ایران نیست، اما با توجه به تخمین‌هایی که زده میشه، اگر فرض کنیم 10% ماینرهای جهان از برق ایران استفاده کنن، اندازه مصرف ماینرهای ایرانی 2% از برق مصرفی ایران در اوج مصرف برق. شاید مقصر اصلی خاموشی‌ها نه بیت کوین که سازمان‌هایی هستند که با مجوز حکومتی و برق ارزان بیت کوین استخراج می‌کنند، اما سود حاصل از این استخراج و معامله بیت کوین ها رو نه برای زیرساخت‌های کشور که صرف چیزهای دیگری می‌کنند که حاصلش خاموشی خونه‌ها و سیاهی آسمان امروز ایرانه. خب خبری از ایران. پزشکی قانونی ایران اعلام کرده که در 9 ماه اول امسال بیشتر از 10,000 مورد خودزنی برای دریافت دیه رو ثبت کرده و به مراجع قضایی هم ارجاع داده. این خودزنی ها مثل تصادفات ساختگی در مواردی حتی منجر به نقص عضو دائم در افراد میشه. جلال ایجادی استاد جامعه شناسی دانشگاه کنم از پاریس با ماست. آقای ایجادی، به هر حال تقلب و کلاهبرداری بیمه در همه جای دنیا هست، اما در این سطح و اندازه که طرف به خودش واقعا آسیب جدی بزنه نسبتا نادر هست. چه اتفاقی میفته که آدم‌ها به چنین جایی میرسن؟ بله، واقعیت این هستش که در جامعه ما آسیب‌های جامعه شناختی مانند اعتیاد، مسئله فحشا، مسئله کودکان کار، مسائل مربوط به هر حال پدیده‌های گوناگون بسیار زیاد هست و زمانی که چنین پدیده‌ای روی میده در جامعه و رشد میکنه، این بیان این هستش که در جامعه نه تنها مسئله فقر بیداد میکنه و انسان‌ها در واقع در شرایط بسیار بسیار بدی قرار دارن و از سوی دیگه ناامید هستن. امید خودشون رو در این که یک روزنه در زندگیشون به وجود بیاد، کاری بکنن، تلاشی بکنن، این هم بسته میشه و بنابراین تنها عاملی که در اختیار اونها باقی میمونه این هستش که به خودشون در واقع ضربه بزنن، آسیب بزنن و حتی این آسیب میتواند گاه حتی به قتل اونها منجر بشه. بنابراین این پدیده یعنی آسیب بدنی یادمون باشه که خود این نتیجه چیست؟ نتیجه در واقع آسیب‌های روانی در این جامعه هست. یعنی انسان‌هایی که شکنندگی روانی دارن به لحاظ مجموعی شرایط نامناسبی که در ایران ما وجود داره و بنابراین در جستجوی این هستن که به نحوی برای خود درآمدی تامین بکنند.
ممنونم از شما جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی از پاریس با ما. تصاویر زنده داریم از دانینگ استریت، محل اقامت نخست وزیر بریتانیا، جایی که پاتریک والانس مشاور ارشد علمی نخست وزیر بریتانیا در حال صحبت است. این بخشی از کنفرانس مطبوعاتی است که تقریبا هر روز دفتر نخست وزیر بریتانیا برگزار میکنه در ارتباط با ادامه بحران کرونا. کمی پیشتر بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا گفت که تمام تلاش دولت بریتانیا بر این هستش که تا در نیمه ماه فوریه، یعنی تقریبا تا 15-16 روز دیگر، بخشی از شرایط ویژه کرونا راحت‌تر بشه و مردم بتونن تا حدودی به زندگی عادی برگردن. نخست وزیر بریتانیا رو می‌بینید، بوریس جانسون در مرکز لندن دانینگ استریت. کرونا همه دنیا رو تحت شعاع قرار داده. تصویر زنده داریم از لوزان سوئیس، جایی که توماس باخ رئیس کمیته بین‌المللی المپیک در حال صحبت با خبرنگاران هست. آقای باخ کمی پیشتر گفت که امید داره که المپیک امسال در شرایط عادی در تابستان کم و بیش برگزار بشه. او گفتش که این احتمال که به خاطر کرونا به تأخیر بیفته کم هست و احتمالاً المپیک برگزار خواهد شد. تصاویر زنده دیگری هم داریم از کاخ سفید، جایی که انتظار داریم تا دقایق دیگر جن ساکی، سخنگوی جدید دولت بایدن، بیاد و با خبرنگاران صحبت بکنه. تصویری که در ماه‌های آخر دولت آقای ترامپ کمتر دیده بودیم دفتر مطبوعاتی کاخ سفید. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تیتر اول بعدی ما شنبه خواهد بود همین ساعت. تا موقع بدرود.